سلام بچه‌ها. چرا 60% عروس خانم‌ها دل مادر شوهرشون رو به دست میارن؟ بیاین ببینیم. عروس ما سارا خانم. مهربون، باهوش و همیشه حواسش جمعه. مادر شوهرش چی؟ یکم بداخلاق. کلی نقشه کشید که دردسر درست کنه. اما سارا دعوا راه ننداخت. برعکس بهش محبت کرد. غذاهای مورد علاقه‌شو پخت، به حرفاش گوش داد. حتی تو کارهای خونه کمکش کرد. کم کم دل یخی مادر شوهر شروع کرد به آب شدن. مهربونی سارا همه جا رو روشن کرد. و میدونین چی شد؟ جواب داد. مادر شوهر از دشمن تبدیل به دوست شد. نتیجه اخلاقی؟ مهربونی همیشه راهشو پیدا میکنه. دفعه بعدی که با آدم بداخلاق روبرو شدین، سارا رو یادتون بیارید. باهوش باشید، مهربون باشید و ببینید چه اتفاق قشنگی میفته.